سلام، من عطر هستم، شف هالستین و همچنان از استانبول زیبا. اینجا استودیوی عطرز متفاکه و در خدمت شما هستیم با یک اپیزود جدید. خورشت ایرانی. خورشت ایرانی قصه قلقل تم و تاریخ. از قابلمه‌ای که روی شعله تم قلقل میکنه فقط غذا بیرون نمیاد. اون بخار گرم، بوی خورش، صدای آرام پختن بخشی از حافظه ما ایرانی هاست. خورش برای ما فقط یک غذای روزمره نیست، یک رسم قدیمیه، یه آیین که از دل تاریخ رد شده تا رسیده به سفره‌های امروز. در این اپیزود میخوایم ببینیم خورشت ایرانی چطور شکل گرفته، از کجا اومده، با چه تکنیک هایی پخته میشه و چرا هنوز قلقل قابلمه برامون مقدسه. بخش اول، تاریخچه خورش از ساسانیان تا امروز. قبل از واژه خورش، غذاهای پخته آبدار در ایران باستان هم رواج داشتند. در دوره ساسانی غذاهایی با گوشت پخته، سبزی و چاشنی در دیگ‌های بزرگ سرو می‌شدند. در کارنامه اردشیر بابکان یا متون پهلوی بارها از پخت گوشت با پیه و تره یاد شده. توی الواح تخت جمشید سهمیه گوشت، روغن و غلات برای مهمانی‌های رسمی ثبت شده. اما ساختار امروزی خورش در دوره صفویه شکل گرفت، جایی که آشپزخانه سلطنتی با دیگ‌های بزرگ دسته‌بندی شده عمل می‌کرد و خورش‌ها به عنوان همراه برنج بخشی از رسم میزبانی شدند. در همین دوره خوراک‌های مشابه در دربار عثمانی هم وجود داشتند. یخنی‌ها که شباهت زیادی به خورش داشتند. ولی خورشت ایرانی به خاطر ترکیب سبزی‌ها، اسیدیته و تعادل طعم مسیر متفاوتی رفت. در دوره قاجار خورشت وارد مهمانی‌های اشرافی و نظری‌ها شد. زن‌هایی که در آشپزخانه‌های درباری یا خانگی خورش می‌پختند، نه تنها طعم بلکه سنت، تکنیک و روایت رو منتقل می‌کردند. در خاطرات تاج السلطنه یا نوشته‌های لیدی شیل بارها به نقش زنان آشپز و پخت خورش اشاره شده. امروز هم خورش برای ما فقط یک وعده غذایی نیست. این غذا حافظه طعم‌ها، رنگ‌ها و روابط خانوادگیه. بخش دوم، گوشت خورشت از چراگاه تا قابلمه. یک خورشت خوب از گوشت خوب شروع میشه. در ایران بهترین گوشت برای خورشت از گوسفند نژاد محلی میاد. افشاری، مهربان، قزل، گوشت هایی که پرچرب، نرم و مناسب پخت طولانی هستند. بهترین قسمت ها برای خورشت: سردست، مناسب قرمه سبزی و فسنجان. ماهیچه برای خورش های مجلسی. قلوه‌گاه چرب و طعمدار و گردن مناسب پخت طولانی و ژلاتینه. این برش ها سرشار از کلاژن هستند که در حرارت طولانی به ژلاتین تبدیل میشن و باعث غلظت طبیعی خورش میشن. گوشت نباید خیلی ریز یا خشک باشه. تفت اولیه گوشت با پیاز و زردچوبه مرحله کلیدی برای طعم‌دهیه. بخش سوم، ادویه‌ها و چاشنی‌ها، هنر طعم‌سازی.
ادویه امضای هر آشپزه. در خورش‌های ایرانی چند ادویه همیشه پایه هستند. زردچوبه در تفت اولیه، فلفل سیاه بعد از افزودن گوشت، دارچین و گل سرخ در انتهای پخت مخصوص خورش‌های مجلسی، هل و زیره در خورش‌های منطقه‌ای، چاشنی‌های طعمی مثل لیمو امانی، رب انار، تمر هندی، شکر یا شیره انگور بستگی به نوع خورش و اقلیم دارند. و مهمترین نکته، نمک همیشه در انتهای پخت. اگر زود اضافه بشه گوشت سفت میمونه. بخش چهارم، تکنیک های جا افتادن خورش. خورش باید قلقل کنه، نه بجوشه. جا افتادن یعنی غلظت طبیعی، یک دستی طعم و رنگ، روغندهی بدون چربی اضافه. قوانین طلایی: شعله کم و پایدار، در قابلمه نیمه باز، بدون هم زدن مکرر، بدون افزودن آب سرد، وسط پخت. نشونه خورشت خوب: یک لایه روغن روی خورش بدون اینکه آبکی باشه یا مزه ها از هم جدا باشن. بخش پنجم، بنریز، آیین سرو خورش. بنریز فقط ریختن خورش روی پلو نیست. فرهنگیه که تو مناطق مختلف ایران سبک خاص خودش رو داره. در تهران و اصفهان خورش جدا، پلو جدا. در جنوب خورش مستقیما روی کوه برنج ریخته میشه. در شمال گاهی خورش و برنج با هم پخته میشن. در کردستان و کرمانشاه خورش‌های خاص مثل سماق یا کلم روی برنج سبز یا زعفرانی ریخته میشن. بنریز سلیقه است، نشونه شخصیت سفره است و بخشی از هویت خوراکی ما. خورشت ایرانی نتیجه قرنها تجربه است، از ساسانی تا امروز، از دیگ‌های بزرگ تا قابلمه مادر بزرگ، از دست زنان آشپز تا ترفندهای علمی پخت. یک ترکیب گرم، آهسته پز و کاملا انسانی. در این اپیزود سعی کردیم به خورش از زاویه تاریخ، تکنیک و طعم نگاه کنیم. اما این فقط شروع راهه. حالا نوبت شماست. شما آخرین باری که خورش پختید یا خوردید چی بود؟ کدوم خورش براتون یادآور خانه مادر بزرگه؟ و یا شاید شما هم راز مخصوصی برای جا افتادن قرمه سبزی دارید. برامون بنویسید، تعریف کنید و حتی عکسش رو بفرستید. نظرتون رو زیر همین اپیزود بنویسید یا تو شبکه‌های اجتماعی با هشتگ خورشت ایرانی منتشر کنید. من همه‌شون رو با شوق میخونم. و اگه از این پادکست لذت بردید لطفاً اون رو به یک دوست علاقه‌مند به غذا معرفی کنید. در قسمت بعدی قراره بریم سراغ خورش‌هایی که شاید کمتر شنیده باشید ولی عمیقاً ریشه دارن. قلیه ماهی، اناربیج، خورشت سماق، فسنجون شیرازی و خیلی های دیگه. ممنون که گوش کردید. من اطهر هستم و اینجا اطهرز مطفاک. تا اپیزود بعدی قابلمه هاتون قلقل کنه.